اگر از یک مهندس هوانوردی بپرسید مهمترین بخش یک جنگنده چیست، شاید تصور کنید پاسخ او رادار، موشک یا بدنه پنهانکار باشد. اما بسیاری از متخصصان بدون تردید خواهند گفت که قلب واقعی هر جنگنده موتور آن است. موتوری که تعیین می‌کند هواپیما با چه سرعتی پرواز کند، چه میزان سوخت مصرف کند، چه مقدار مهمات حمل کند و حتی تا چه اندازه در نبردهای هوایی شانس بقا داشته باشد. به همین دلیل است که فناوری ساخت موتورهای جت نظامی یکی از پیچیده‌ترین و محرمانه‌ترین حوزه‌های صنایع دفاعی جهان محسوب می‌شود. اما این سوال مطرح است: آیا ایران در حال توسعه نسل جدیدی از موتورهای جنگنده است و اگر چنین پروژه‌ای وجود داشته باشد چه ویژگی‌هایی می‌تواند داشته باشد؟ فراهم سازد. بازدید رئیس ستاد کل. برای پاسخ به این پرسش ابتدا باید بدانیم چرا ساخت موتور جت تا این اندازه دشوار است. شاید از بیرون یک موتور تنها مجموعه‌ای از پره‌ها و محفظه احتراق به نظر برسد، اما در واقع هزاران قطعه با دقتی در حد صدم میلیمتر باید در کنار هم کار کنند. پره‌های توربین در دمایی فعالیت می کنند که حتی از نقطه ذوب بسیاری از فلزات بالاتر است. به همین دلیل سازندگان موتور از آلیاژهای ویژه، پوشش‌های مقاوم در برابر حرارت و فناوری‌های پیشرفته خنک‌کاری استفاده می کنند. در سالهای گذشته ایران بارها از پیشرفت در زمینه تعمیر، بازسازی و تولید برخی قطعات موتورهای جت خبر داده است. همچنین پروژه‌هایی برای ساخت موتورهای بومی در حوزه هوافضا معرفی شده اند. با این حال اطلاعات عمومی درباره مشخصات فنی موتورهای جدید جنگنده ها محدود است و بسیاری از جزئیات در دسترس عموم قرار ندارند. بنابراین هر گونه صحبت درباره نسل آینده این موتورها بیشتر جنبه تحلیلی و آینده‌نگر دارد تا توصیف یک سامانه تایید شده. حالا تصور کنید در یکی از مراکز تحقیقاتی گروهی از مهندسان سالهاست روی یک هدف کار می کنند: ساخت موتوری که رانش بیشتری تولید کند، مصرف سوخت کمتری داشته باشد و عمر عملیاتی بالاتری ارائه دهد. در نگاه اول شاید این تنها یک پیشرفت فنی به نظر برسد، اما در عمل چنین تغییری می تواند توانایی‌های یک جنگنده را به طور چشمگیری افزایش دهد. اگر موتور قوی تر باشد، هواپیما می تواند سریعتر اوج بگیرد، بار بیشتری حمل کند و زمان بیشتری در منطقه مأموریت باقی بماند. یکی از چالش‌های اصلی در طراحی موتورهای مدرن نسبت رانش به وزن است. هرچه موتور سبکتر و در عین حال قدرتمندتر باشد، عملکرد جنگنده نیز بهتر خواهد شد. به همین دلیل کشورهای پیشرفته میلیاردها دلار برای توسعه آلیاژهای سبک، پره‌های تک‌بلوری و روش‌های نوین تولید هزینه می‌کنند. این فناوری‌ها تنها برای ساخت موتور نیستند، بلکه مستقیماً بر توان رزمی هواپیما اثر می‌گذارند. اما موتور تنها به قدرت خام وابسته نیست. سامانه کنترل دیجیتال نقش مهمی دارد. این سامانه به طور مداوم عملکرد موتور را پایش می کند، مصرف سوخت را بهینه می سازد و از آسیب دیدن قطعات جلوگیری می کند. اگر نسل جدید موتورهای ایرانی روزی به چنین سامانه‌های مجهز شوند، می توانند از نظر قابلیت اطمینان و بهره‌وری گام مهمی به جلو بردارند. موضوع مهم دیگر دوام موتور است. در گذشته برخی موتورهای نظامی پس از تعداد مشخصی ساعت پرواز نیازمند بازسازی اساسی بودند، اما در موتورهای جدید هدف افزایش عمر عملیاتی بدون کاهش عملکرد است. این موضوع نه تنها هزینه نگهداری را کاهش می‌دهد، بلکه آمادگی رزمی ناوگان را نیز افزایش می‌دهد.
حالا تصور کنید یک جنگنده ایرانی با موتور نسل جدید از باند برخاسته است. خلبان هنگام اوجگیری متوجه می شود که هواپیما با سرعت بیشتری به ارتفاع عملیاتی می رسد. این تنها یک تفاوت کوچیک نیست، زیرا در نبردهای هوایی گاهی چند ثانیه زودتر رسیدن به ارتفاع مناسب می تواند نتیجه مأموریت را تغییر دهد. انجام شد و اوورهال اساسی و کامل هواپیمای از سوی دیگر موتورهای مدرن باید در شرایط آب و هوایی مختلف نیز عملکرد پایدار داشته باشند. پرواز در مناطق گرم، سرد یا مرتفع هر کدام چالش‌های خاص خود را ایجاد می‌کنند. اگر مهندسان بتوانند موتوری طراحی کنند که در این شرایط راندمان خود را حفظ کند، ارزش عملیاتی آن به مراتب بیشتر خواهد بود. یکی دیگر از موضوعات جذاب کاهش امضای حرارتی موتور است. هرچه گرمای خروجی موتور کمتر قابل تشخیص باشد، احتمال شناسایی جنگنده توسط برخی حسگرهای فروسرخ کاهش می‌یابد. این فناوری در بسیاری از جنگنده‌های مدرن اهمیت دارد، اما اطلاعات عمومی درباره کاربرد آن در پروژه‌های ایرانی بسیار محدود است و نمی‌توان درباره وجود آن اظهار نظر قطعی کرد. برخی تحلیلگران معتقدند آینده موتورهای نظامی به استفاده از مواد پیشرفته، تولید افزایشی یا چاپ سه‌بعدی فلزات و طراحی‌های دیجیتال وابسته خواهد بود. چنین فناوری‌هایی می‌توانند زمان تولید را کاهش دهند و امکان ساخت قطعات پیچیده‌تری را فراهم کنند. اگر این روندها در پروژه‌های داخلی نیز به کار گرفته شوند، می‌توانند بخشی از مسیر توسعه صنعت موتورهای هوایی باشند. در نهایت باید به این نکته توجه کرد که ساخت یک موتور جت پیشرفته تنها ساخت یک قطعه مکانیکی نیست. این پروژه نیازمند دانش متالورژی، دینامیک سیالات، آیرودینامیک، کنترل دیجیتال، مهندسی مواد و فناوری ساخت بسیار دقیق است. به همین دلیل هر کشوری که بتواند در این حوزه به پیشرفت قابل توجهی برسد، در واقع یکی از پیچیده‌ترین فناوری‌های صنعتی جهان را توسعه داده است. پس آیا اسرار موتور جدید جنگنده‌های ایرانی واقعاً وجود دارد؟ پاسخ این است که جزئیات فنی چنین پروژه‌هایی اگر در حال توسعه باشند، معمولاً به صورت عمومی منتشر نمی‌شوند. اما آنچه روشن است این است که موتور همواره قلب تپنده هر جنگنده بوده و هر پیشرفتی در این بخش می‌تواند تأثیر بسیار بزرگتر از آنچه در ظاهر دیده می‌شود بر توان پروازی، برد، چابکی و آمادگی عملیاتی یک نیروی هوایی بگذارد. شاید به همین دلیل باشد که در دنیای هوانوردی نظامی میگویند قدرت واقعی یک جنگنده پیش از آنکه در موشک‌ها یا رادار آن دیده شود، در صدای موتوری نهفته است که آن را به آسمان میبرد. به نظر شما ایران در حال ساخت موتور جدید برای جنگنده هاست یا اینکه همون موتورهای قدیمی رو پیشرفته تر میکنه؟ توی کامنت ها حتما بنویسید.